أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين سيما بقية الله في الأراضين أرواحنا لتراب مقدمه الفداء واللعنة على أعدائهم أجمعين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك. خدای متعال مجلس ما رو مورد رضایت امام زمان ارواحنا فدا قرار بدهد. قلوب یکایک ما رو با معرفت و محبت حضرت نورانی بفرماید به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سیقول لک المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون ان يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون الا قليلا. عرض کردیم خدای متعال در این سوره مبارکه از فتحی که برای وجود مقدس رسول خاتم صلی الله علیه و آله و سلم برای پیامبرشون فرمودن و از خصوصیات این فتح و برکات این فتح و دامنه این فتح و که این فتح تا قیامت ادامه داره، از همین دنیا شروع میشه، درهای بهشت و جهنم با این فتح گشوده میشه، بهشتی ها و جهنم یا جدا میشن. با این فتح هست که مؤمنین به ازدیاد ایمان و آرامش و سکینه میرسن. مسیر فتح رو خدای متعال توضیح میدهد و برکات فتح مغفرت و اتمام و نعمت و هدایت به صراط مستقیم و نصر عزیز. و بعد از این فتح خدای متعال وجود مقدس نبی اکرم رو مخاطب قرار میدهد و از رسالت حضرت و مأموریت حضرت و مسئولیتی که ما در قبال این مأموریت داریم و برکاتی که با این مأموریت و رسالت حضرت بهش میرسیم صحبت شده. خلاصه از امام این فتح صحبت شده و مأموریت های او و اون چه ما در کنار حضرت میتونیم به او برسیم. انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا لتؤمنوا بالله و رسوله و تعزروه و تبقروه و تسبحوه بکره و اصیلا. اینا را عرض کرد. بعدم بحث از بیعتی شده که با این پیامبر بعد انجام بگیره. یک مبایعه است، یک بیعت طرفینی است، عهد طرفینی است. ما عهدی داریم، رسول خدا هم عهدی دارن. خدا امتحان فرمود این بیعت من هست، در واقع من دارم با شما بیعت میکنم و بنابراین برد فقط با شماست. اگر وفا کنید فسیوتی هجران عظیم، اگر بشکنید بیعت و شما ضرر میکنید. و من ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث على نفسه فمن اوفى بما عهد عليه الله فسيؤتي اجرا عظيما. خب از اینا گفتگو شد که واقعا مطلب عجیبی است. خدای متعال با بندگان خودش مبایعه میکنه. بیعت دو طرف است، قرار دو طرف است. قرار ما با خدا خوب پیداست، ما عبدیم، محتاجیم، فقیریم، مستریم. قرار او با ما یعنی چه؟ ما قرار می‌بنده که اگر شما چنین کنید منم در مقابلش، یا نه بیعت از اون طرف اصلا شروع میشه دیگه. حالا خلاصه این بیعتی که پیامبر گرامی با ما میکنند و ما رو دعوت میکنند به یک بیعت دو طرفه، بیعتیست به نفع ما
همه انبیا در بیعت با حضرتن، همه اولیا در بیعت با حضرتن و جانفشانی کردن در راه بیعتشون با حضرت. خدای متعال از مخلفون از این بیعت صحبت کردن که جلسه گذشته نسبتاً بحث شد، ولی حالا نکاتی راجع به این مخلفون است که عرض میکنم. مخلف یعنی کسی که جاش گذاشتن، از بیعت خدا جا مونده، جاش گذاشتن، عهدی باش بستن ولی بعد از عهد جا گذاشتن رفتن. وقتی پیامبر کسی رو جا میگذاره، در واقع خدا جا رو او رو جا گذاشته دیگه، چون نماینده خدای متعال تو این بیعت وجود مقدس نبی اکرمن. مخلف به یه معنا جا مونده است، به یه معنا جا گذاشتهش، جاش گذاشته پیامبر خدا. نمیتونه معطل ما بمونه که حضرت یه کاری تو عالم دارن میکنن، یه دیر جا میگذارن. یه جا گذاشتن بر حضرت خیلی سخته، مثل مادری که باید فرزندش رو دل بکنه بگذاره بره، ولی یه جایی رها میکنه. به حضرت نوح از یه مرحله که میگذره میگن اصلا چرا از صبح به فرزندت گفتگو کردی؟ دولیس من اهلکه عزو که انت کونه من الجاهلین. این پیامبر یه جای دیگه باید جا بذارن برن. خب خیلی دشواره که کسی از این پیامبر جا بمونه. این مخلفون خدای متعال خصوصیاتی برشون ذکر میکنن که بعضیشو عرض کردم. یکی این که سیقول لک المخلفون من الاعراب، شما با پیروزی و فتح وقتی از حدیبیه برمیگردید به مدینه، اینایی که جاشون گذاشتید این جامونده ها حتما به سراغ شما میان. سیقول لکه من الاعراب، اینایی که از اعرابن، این اول خصوصیتشون. اعراب کیا بودن؟ اعراب مفرد نداره، بعضی گفتن مفردش اعرابیه، مفرد نداره، در واقع جمع بدون مفرده. این جمع بادیه نشینی که حاضر نشدن هجرت کنن بیان در مدینه، دوربر بیانبر باشن و از برکات حضرت برخوردار بشن، از فرهنگی که حضرت آوردن برخوردار بشن. دور از حضرت هستن، یه بیعتی کردن، یه دستی دادن، یه قراری بستن، از دور در بیرون مدینه زندگی میکنن، لذا از برکاتی که نازل میشه مستمرن بر مسلمون ها، وحیی که نازل میشه، معارفی که نازل میشه محرومن. اینا اعرابن، بادیه نشین هایی که فرهنگ بادیه نشینی رو قانعن، که به یک معنا حالا اگر خوب دقت کنیم تمام متمدنین امروز اعرابن. همشون حاضر نشدن هجرت کنن بیان سراغ رسول خدا، خودشون برای خودشون راضی هن به همون بادیه نشینیشون، اعرابیگریشون. ناید میکنید تمدنشون اعرابیگریست دیگه، حالا صبح شب چه کار میکنن؟ غیر این حرفی دارن؟ اینا بادیه نشینن دیگه، اینا عربی هن، اینا چه میفهمن حرفای انبیا رو؟ چه درکی از پیغمبر خدا دارن؟ اینایی که جاشون میذاره پیامبر، بله عربی هن، حاضر نیستن هجرت کنن، حاضر نیستن. پیامبر آمده به زحمت مدینه رو در دست گرفته، اونا رو دعوت کرده، اونا حاضرن از همون دور یه قراری ببندن و هجرت نمیکنن، نمیان با فرهنگی حضرت آورده، دینی که حضرت میارن، حقایقی که به حضرت عطا میشه آشنا بشن، اینو بیگانن. خصوصیت دیگه که در قرآن خدای متعال برشون میفهمد که از همین آیه استفاده میشه اینه که اینا همدل با حضرت نیستن. و ولی وقتی پیامبر برمیگرده میاد با پیروزی، حالا اینا میان بعد از درک پیروزی میخوان خودشون رو به پیامبر برسونن، عذرخواهی میکنن که ما مشغول بودیم، زن و بچه داشتیم، اموالمون بی پناه بود، نشد با شما همراه شیم، شغلتنا اموالنا و اهلنا فاستغفر لنا. یقولون بألسنت ما لیس، دروغ میگن، نه اومدن استغفار کنیم برشون و نه واقعا دل مشغولیشون این چیزها بوده. حالا عرض کردم یه بحثی اینجا هست که از یه کمی از بحث مخلفون شاید فاصله میگیره. قل فمن یملک لکم من الله شیئا، خدا متعال میفرماید یقولون بألسنتهم ما لیس فی قلوبهم، دروغ میگن، عذرشون این نبوده. الانم نیومدن استغفار کنی، دیدن پیروز شدی، اومدن دوباره ارتباطشون با شما محکم کنن، نه اینکه حالا واقعا اومدن توبه کنن.
این جمله معترض است که حالا بهش پرداختیم، احتیاج به گفتگو داره. قل فمن یملک لکم من الله شیئا، اینا که دروغ میگن، ولی اگه کسی راستن بگه، بگه شغلت شغلت نا اموالان اموالنا و اهلونا، قل فمن یملک لکم من الله شیئا ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا، اگر خدای متعال نفع و ضرری برای شما در نظر بگیره، چه کسی میتونه جلوی خدای متعال بگیره؟ کسی مالک چیزی نیست، نمیتونه جلو ضرر رو بگیره، نمیتونه جلو نفع رو بگیره. در مقابل اراده خدا چیزی دست کسی نیست. بنابراین چرا شما به خاطر مثلا اهل و عیالتون، به خاطر اموالتون رسول خدا رو تنها میگذارید؟ بل کان الله به ما تعملون خبیرا، خدا میدونه اینا چه کار میکردن، بحث اینا نیست. حالا این نکته رو بعد عرض میکنم که این آیه، این نکته، نکته عذرهایی است که برای جاموندن از حضرت، ترک معیت و همراهی حضرت و دوری از حضرت درست میشه دیگه، و هر عذری که ما رو از حضرت درست کنه، جدا کنه، توجیه نداره. اینایی که کربلا نیومدن هزار عذر داشتن، یکی میگفت من نمیدونم زن و بچه‌ام مشغولن، یکی میگفت بنی امیه تهدید کرده اموالمون رو مصادره میکنن، نمیدونم زن و بچه‌مون رو اذیت میکنن. اینا عذرایی نیست که آدم رو از امام حسین جدا کنه. یکی میگفت حالا اجازه بدید برم گندم زن و بچه‌مو برسونم برگردم بیام. این عذرایی که آدم رو جدا میکنه، هر عذری باشه به درد نمیخوره. این آیه این نکته رو بیان میکنه دیگه. فرمود اینا دروغ میگفتن. اینها مسئلهشون این نبود که حالا دل مشغولی داشتن، مانع داشتن، نه، اینا بعد عرض کردم اینا اعرابی هن، اینا هجرت نکردن، اینا کسایی هستن که بعد دو سه تا خصوصیت دیگه خدای متعال برشون میگه که اینا سوء ظن به خدا و رسول داشتن، اشکال کارشون اینجا بود. ولی حالا اگر واقعا کسی یه همچین عذری بیاره، واقعا اشتغال به اهل و عیال او را از همراهی رسول در این برنامه های اساسی حضرت جدا کنه، حضرت یه کاری دارن انجام میدن. این پیامبری که از عالم بالا آمده و میخواد فتحی بکنه، در مسیر فتح ما هم از برکات این فتح برخوردار بشیم، حقایقی رو به دست بیاریم، یه برنامه های اساسی داره. شما به چه توجیهی پیامبر تو این برنامه اساسی تنها میذارید؟ مگه اونایی که رفتن زن و بچه نداشتن؟ مگه اونایی که رفتن مال ندارن؟ اصلا همراهی حضرت یعنی همین. ما خیال میکنیم که میشود همه امکانات اونو داشته باشیم، همه تعلقات اونو داشته باشیم، با حضرت هم هجرت کنیم. شدنی نیست که. از ساده ترین هجرت که هجرت از مکه به مدینه است، باید همه امکانات تو بذاری در محاصره مشرکینو بیای، خودتو برسونی به حضرت. که کار ساده ای نیست که هجرت به سوی امام حسین لوازمی داره. بعد همه امکانات رو بذاری، ابن زیاد میاد تصرف کنه، بعد خودتو برسونی به امام حسین. اصلا امتحان همینجاست که انسان بتونه از این تعلقات بگذره، پشت سر بگذاره، موانع خودشو به رسول برسونی. چه عذریه که شغلتنا؟ اصلا عذر بی خودی هستن. اصلا امتحان همینه، امتحان اینه که یه طرف تعلقاته، یه طرف هم این پیامبری که آمدن با او بیعت کردید، او با شما بیعت کرده، میخواد شما رو برسونه به مقصد، میخواد از همین تعلقات عبور بده. مثلا برای همین شما رو دعوت میکنه، میخواد عبورتون بده. شما میگید عذر من این بود که من مشغول بودم. خب اصلا حضرت بنا همین بود که از این تعلقات جدا بشید. چه عذریه؟ راه نجات از این تعلقات هم خدای متعال بیان میکنه. ببینید گاهی خدای متعال هم عذرهای ما رو برای همراهی بیان میکنه، هم راه حلش. و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. تو بنبست نگو نمیشه طرف خدا رو بگیری، تو تقوا رو رعایت بکن، ببین خدای متعال راهو باز میکنه یا باز نمیکنه. هم مشکل تو رو حل میکنه، هم تو رو عبور میده از این صحنه. اون موانعی که مانع تو میشد اصلا از مانع بودن میفته. آدم گرسنه بود، غذا میخواست، لقمه حرام جلوش میارن، راه حلالم میبندن. آدم اسیر شکم خودش است، اسیر جهاز آزمی خودش. ولی اگر تقوا به خرج دادی خلاص میشی از گیر این گرسنگی و اینا، رها میشی اصلا. سرنوشت تو رو اینا معین نمیکنه. بقیه جام همینطور. اصلا بنابر اینه
خدا متعال فرمود نگی بنبسته، شما تقوا رعایت داشته باشید، ببینید خدا متعال راه رو باز میکنه، ببین شما رو تأمین میکنه. بعد میفهمد که به من یتوکل علی الله و هو، تو سختی ها راهش توکل. اگر تکیه به خدا نکنی پیداست اسباب بر تو غالب میشن، شرایط بر تو غلبه میکنن، عبور نمیتونی کنی. در سوره مبارک توبه خدا متعال میفهمد که مالکم یا ایها الذین آمنوا مالکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله اثاقلتم الی الارض، چرا وقتی تو میگن در راه خدا کوچ کنید، نفر کنید، اونجا سنگین میشید؟ چرا دیگران که دعوتتون میکنن سبکبالید، به خدا میرسه سنگین میشید؟ چرا؟ ارادیتون به حیات دنیا، کسی که راضیه به حیات دنیاست این در اجابت دعوت خدای متعال سبکبال نیست، سنگین، بسه برش دنیا دیگه، برای چی خدا را اجابت کنه؟ ارادیتون به حیات دنیا. بعد درمانش هم میفهمد فما متاع الحیات دنیا فی الاخره الا قلیل، اندک، این چیزی نیست، به کم قانع شدید. اگر از این کم عبور میکردید اون وقت دنبال خدا میدویدید، دنبال رسول خدا میدویدید. این که سبکبال نیستید چون راضیه به این سفره کم هستید، خیالم میکنید این سفره براتون میمونه، اینطوری نیست. الا تنفرو یعذبکم عذابا الیما، اگر همراه رسول خدا کوچ نکنید دوچار رنج میشید. این ور رسول، برنامه رسول خدا دستگاه عذابه، آزادید ولی خودتون میرید تو وادی عذاب. یا عذب کم عذابن علیما، اگر کوچ نکنید شما میبازید و یستبدل قومن و غیرکم، شما رو برمیدارن یه گروه دیگه میان، دین خدا با اونا جلو میره، شما میبازید، دیگه فرصتی ندارید. یه بار این فرصت پیش میاد شما دین خدا رو یاری کنید، اگر این کارو نکردید شما رو جا میذارن یه جمعیت دیگه ای. این بار رو دوش اونها میذارن. این هم درد رو میگه هم درمان رو. اینجا خدای متعال فرمود ما یه مخلفونی داریم که جا موندن، حضرت جاشون گذاشته، از طرح حضرت جا موندن، در طرح خدای متعال جایی ندارن، خدای متعال اینا رو جا میگذاره. اول آمده بیعت گرفته، بیعت کرده، دعوت کرده، ولی شکستن بیعتو دیگه، اینا رو خدای متعال جا گذاشته. اینها عذرشون این نیست، ولی واقعا گویا این یه عذریه دیگه، آدمو میتونه از پیغمبر جدا کنه. آدم های اینجوری ممکنه خدای متعال عرض کنم عذابشون نکنه، دستگیری کنه، ولی اگر این عذر رو ادامه بدی جدا میشی. سیقول المخلفون من الاعراب شغلتنا اموالنا و اهلنا فاستغفر لنا، استغفار کن، تو تدارک کن خطای ما رو، از ما کاری ساخته نیست دیگه، کار از دست رفته، شما باید اقدام کنی تا خدای متعال ما رو برگردونه دوباره تو طرح خودش. یقولون به السنت ما لیس فی قلوبهم، اما جواب بر فرض اگر کسی، اینا که عذرشون نیست ولی گویا این یکی از موانع همراهیه، اگر کسی به این توجه کرد که نفع و ضرر انسان در دست خداست، حالا این اهل یالو میگذارید در پناه خدا هستن دیگه، وقت آسون میشه انسان عبور کنه، با رسول همراه بشه. ولی اگه واقعا خیال کردیم من پناه اینا هستم و نفع و ضرر اینا دست منه و من بعد بالا سر اینا بمونم، نمیذاره ازشون جدا شی دیگه، این توهم ماست که نمیذاره ما جدا بشیم. خب این یک نکته. اما بعد خدای متعال از کردم خصوصیات بعدی مخلفون، این جا گذاشته ها، اینا اونایی که این پیامبری که نبی رحمت و عزیزان علیه ما انتمو، نمیتونه رنج کسی رو تحمل بکنه، حریص بر هدایته، این پیامبر اینا رو چه جوری جا میگذاره؟ این که نبی رحمت خداست، اینا کسانی هستند که بل ظننتم الی ینقلب الرسول و المؤمنون الی اهلیهم ابدا، نیامدن شما ریشش اینجا بود، یه گمانی داشتید که پیامبر این جمعیت رو میبره دم تیغ دشمن، یکیشون هم بر نمیگردن، کارشون تمامه، ما برای چی باید همراه بشیم؟ چرا با یه قوم شکست خورده همراه بشیم؟ احساس میکردی طرح خدا طرح شکست خورده است، طرح این پیامبر شکست خورده است، برای چی ما تو این طرح شکست خورده سرمایه گذاری بکنه؟ این اشکال شما بود، نگید که دل مشغولی داشتیم، این نبود، داستانتون چیز دیگری بود. بل ظننتم ان لن ینقلب الرسول و المؤمنون الى اهلیهم ابدا و زین ذلک فی قلوبکم، این در دلتون زینت داده شد. یعنی در صحنه های سخت
امتحانات سخت هجوم ها شروع میشه، وسوسه ها شروع میشه، از همه طرف آدم مورد هجومه، شیطان میاد به انواع مختلف. دیدید از حضرت ابراهیم رفت دست بر نمی داشته، وقتی حضرت میخواستن اسماعیل، جناب اسماعیل سلام الله علیه رو، علی نبینا و علی و علیهم السلام رو برن برای قربانی، اومده اول پیچیده به مادرش گفته میدونی کجا میبره این بچه تو؟ داره میبره قربانی کنه. حریف نشد، آمد سراغ حضرت اسماعیل، کجا داری میری؟ کی گفته این حرفا رو؟ بعد اومد سراغ خود حضرت ابراهیم، شروع کرد انواع مختلف وسوسه ها. آخریش این بود که شما امام هستی، اگه این فرزند بردی قربانی کردی، همه امت دیگه باید بچه‌هاشو ببرن سر ببرن، و این چه کار سختیه شما رو دوش اینا میذارید. همه جوره تلاش کرد. تو این صحنه های سخت هجوم شیطان شروع میشه، بنهای مختلف هم وارد میشه. این تر عاقلانه ای نیست، نمیتونم واقعا هزاره ظاهرا هم همینطوره دیگه. پیامبر اصلا کاراشون خیلی وقتا اینجوریه، به بعض مایجهلون اسلحه، ما نمیدونیم پیامبر چه کار داره میکنه. با یه رویای صادق خوب میشد وحی در بیداری باشه، هزار مثلا میگه خواب دیدم را بیفتید بریم. محاسبه عادی هم میگه آقا 1500 نفر مقابل قریش و هم پیمانانشون، اونم در کنار کعبه و در کنار مکه ایام حج، اینا شکست خوردن. همه محاسبات عادی اینه، ولی پیامبر کار دیگه ای داره میکنه. اول شیطان هجوم میاره تو این صحنه سخت، شروع میکنه گمانه ها. اگر پای این گمانه ها ایستادی زویه نزاله کرد، آرام آرام شروع میکنه این حرفا رو تزیین میده، آرایش میده، سر و تبرش درست میکنه، کتاب درست میکنه، استدلال میشه مقابل حرف انبیا، حرفی درست میشه. درسته آدم کم کم احساس میکنه خیلی خوب شد، حالا این یه چیزی شد مقابل حرف پیغمبر خدا. دیدی دادم کم کم خودش هم باورش میاد دیگه. شیطان کاری میکنه، خیال میکنه مثلا آدم حالا مقابل پیغمبر خودم حرفی میزنه. طلحه زبیر میان مقابل اسلمی با میستن، اولش یه بدگمانیه، ولی کم کم تبدیل میشه به زویه نزاله، که واقعا به نظرش میرسن حق همینه، باید مقابل امیرالمومنین بیستید، درستش همینه. این زویه نزاله که فکر اون کار شیطانه. خیلی وقتا اینجوری تو طوفانهای سخت امتحانات شیطان اولی هجومی میاره، اگر دید نه شما پا میدید، و هم تا آخر کار میاد تصرف میکنه دیگه، وامیسته پای کار و میبره. زوی نزال کفی قلوبکم و ظننتم ظن السوء، ادامش میشه اون ظن السوء. اون ظن السوء به نظر میاد همونیست که در آیه قبل گفتش، آیه سوره آیه شماره 6 فرمود از ظانین بالله ظن السوء. اول اینه که این پیغمبر نمیدونه داره چه کار میکنه، کم کم میشه میگه نه این، یا مثلا این راه اصلا معلوم نیستیم، هجومه دیگه، تو هجوم امتحان اصلا معلوم نیستیم پیغمبر باشه، بی خودی دنبالش رو افتادید، جان و مال و هستیتون رو دارید همراه این آقا میدید، این هجوم شیطانه. بعدش بیا حالا گیرم پیغمبر باشه، کاری ازش نمیاد. خیلی وقت همینطور آدم بیا حالا این خدا درست، ولی ید الله مغلوله، دستگاه شیطان غالبه، طرح شیطان غالبه، انبیا راست میگن، کاری نمیتونن بکنن مقابل دستگاه فرائن متواقی. تشین خدا هم ازش کاری ساخته دیست، ید الله این سوء زن دیگه، سوء زن این همین، این خدا، این آقا پیغمبر نیست، پیغمبرم باشه خداش هم کاری ازش تو این صحنه ساخته نیست، بی خودی ما رو میده دم تیغ، بار دین و اهدافش رو میذاره رو دوش ما، ما باید مال بدیم، ما باید جان بدیم که اهداف این پیغمبر و این خدا جلو بره. تعبیر خدا میتوال در سوره مبارکه توبه دارد راجع به این اعراب، و من الاعراب، حالا الاعراب اشد کفرا و نفاقا تا میرسه به اینجا، و من الاعراب من یتخذ ما ينفق مغرما، هر چیه تو این راه انفاق میکنه خیال میکنه غرامته، پول میده، آبرو میده، جان میده، میگه نه غرامته، پیغمبر داره از ما بار میکشه، غرامت میده. یکی از شرطهای همراهی با انبیا اینه که آدم این همراهی رو غرامت ندونه، بلکه غنیمت و فوز خودش بدونه.
بدون امام حسین بار نمیخواد رو دوش کسی بذاره، کسی نمیتونه بار امام حسین رو برداره. امام حسین بار همه عالم رو برداشته. اگر خیال کردی امام حسین باداری باری از امام حسین برمیداری، این آرام آرام آدم رو به درگیری میکشونه، مطالبه میکنی، بعد کم کم خودت میخوای حرف بزنی، چون منم سهیمم دیگه. اما اگه همه چی از اون طرفه، فقط بار ما رو داره میکشه، دیگه جای طلبکاری نیست. از کردم شب عاشورا حضرت با اصحابشون امتحانی که کرد، برای همین بود که اگر ته دل یک کسی هم یه نوع طلبکاری است، وقتی میمونن فردا طلبکار نباشن که خسارت کنن، بکشه این طلبکاری به یک سوء زنایی و اونات میگه اینجوری هن. در مقابلش به من الاعراب من یؤمنو بالله، اینم چیز عجیبی است که این اعرابی که حالا یعنی چی از بین اعراب این جمعیت بیرون آمدن، به من اعراب من یؤمنو بالله و یوم الاخر و یتخذ ما ينفق قربات عند الله و صلوات الرسول. انفاق رو طریق تقرب و رسیدن به صلوات الرسول اخذ میکنه، میخواد اینجوری برسه به اون بهره.